به نام خدا، با عرض سلام و احترام خدمت تمامی علاقمندان به زبان انگلیسی و طرفداران مجموعه آموزشی زبان انگلیسی زبان دوم. در خدمت شما هستیم با توضیح فارسی درس 8 از کتاب Top Notch to B. گرامر این درس درباره the passive voice هستش. اگر ما بخوایم جملات رو به طور کلی در زبان انگلیسی به در واقع دو نوع تقسیم بندی کنیم، یک نوع از آنها active voice یا جملات معلوم و دیگری passive voice یا جملات مجهول خواهد بود. کتاب گفته The active voice focuses on the performer of an action. در جملات اکتیو و معلوم چیزی که در واقع مهم هستش اینه که من فاعل و کننده کار یا انجام دهنده عمل رو کاملا بشناسم و تمرکز جمله روی در واقع این فرد خواهد بود. اما برعکس در جمله پسیو the passive voice focuses on the receiver of the action. اینجا در واقع جمله پسیو و مجهول دیگه کننده کار خیلی مهم نیست، اون شخصی یا اون چیزی که عملی بر روش واقع شده یا در واقع ریسیور دریافت کننده بوده، اون واسه من میبایستی مهم باشه. دقت بفرمایید فرق بین اکتیو وایس و پسیو وایس جملات معلوم و مجهول رو میتونیم در این جمله بفهمیم. کتاب مثال زده. پیکاسو painted Jericho in 1937. ببینید توی پرانتز focus on the subject. پیکاسو بر روی فاعل، بر روی شخص پیکاسو انجام دهنده کار در واقع تاکید شده، اما در حالت پسیو وایس. Jericho was painted by Picasso in 1937. اینجا چیزی که مهم بوده اون اثر بوده که وسیله حال پیکاسو به وجود اومده. ببینید پس با یه جابجایی در واقع من اومدم جای فاعل و مفعول رو عوض کردم. در واقع اینجا مفعول هستش که برای من در واقع ایفای نقش میکنه و مهم واقع میشه. حالا چطور من به ساختار پسیو رسیدم؟ ببینید پسیو عبارت از این ساختاری که خدمت شما عرض میکنم، مفعول که حالا اینجا جومریکا هستش، فعل تو بی میتونه ام ایز آر یا واز ور باشه. اگر اینجا واز دیدن به خاطر وجود پینتد هستش، چون پینتد یه فعل گذشته است، پس تو بی من میبایستی فعل گذشته باشه. تو بی من بعد سریعا به اضافه پی پی بشه، حالت در واقع سوم حالت فعل painted painted در واقع نوع سوم فعل من هستش. حالا بای شخصی به عنوان مثال میتونیم ما اینجا در واقع بای رو هم نیاریم. اینجا دیگه بای آپشناله که واسه چه فردی انجام شده، اینجا میتونه کاملا آپشنال باشه، اختیاری باشه. اما چیزی که مهم هستش وجود مفعول، وجود تو بی و وجود پی پی هستش. اما در جمله اکتیو خبری از عرضم حضور شما تو بی و یا اینکه پی پی نیستش. کتاب حالا اومده در واقع بیشتر توضیح داده. Form a passive voice with a form of be and the past participle of a verb. نوع سوم فعل. همون چیزی که خدمتتون عرض کردم. Simple present tense. حالا اگر جمله من simple present tense باشه. The vases are made in Korea. جمله present از to be are استفاده کردم. حالا present perfect هر نوع گرامری رو من میتونم در واقع توی حالت پسیو یا اکتیو داشته باشم. هیچ محدودیت گرامری من در واقع اینجا نخواهم داشت. The Mona Lisa has been kept at the Louvre Museum since 1797. ببینید پس من اینجا present perfect رو خیلی راحت اومدم استفاده کردم. بعد از حذف من که نشون دهنده present perfect حالت سوم در واقع نوع سوم فعل رو حتما میبایستی میداشتم در واقع توی این گرامر جزئی از حالت present perfect بود و اینجا اومدم از حالت سوم فعل keep که kept هستش استفاده کردم. It is common to use the passive voice when the performer of the action is not known or not important. حالا چرا اصلا من از passive voice میخوام استفاده کنم؟ دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. چند تا دلیل مهمش رو خدمت شما عرض میکنم. یک، زمانی از پسیو وایس استفاده میکنم که فاعل برای من اهمیتی نداره. دو، زمانی من از پسیو وایس میتونم استفاده کنم
که کننده کار یا فاعل رو نمیشناسم، نمیدونم کی انجام داده این کار رو. مثلا وارد اتاق میشم میبینم پنجره شکسته است، میگم The window is broken. پنجره شکسته شده. حالا به وسیله کی چطور مجهوله، نمیدونم. پس اینجا در واقع یک جمله پسیوه. مثال بعد رو حالا در واقع قسمت بعد گرامر رو با هم دیگه مرور کنیم. همون مثالی که کتاب زده بود خدمت شما. Pottery is made in many parts of the world. سفالگری یا حالت سفال ساخته میشه در خیلی از قسمت‌های مختلف دنیا. این فعل ساختن در واقع سفال هستش که برای من مهمه، چیز دیگری برای من مهم نیستش. هیچ چیزی. پس فقط اینجا من تأکیدم روی این هستش که سفال یا سفالگری در واقع میبایستی شناخته بشه. اصلا کننده این کار مهم نیستش. قسمت بعد در گرامر گفته Use a by phrase in passive voice sentences when it is important to identify the performer of the action. حالا زمانی که در واقع اون کننده کار یا performer of the action مهم برای من میشه، دیگه میتونم با اضافه کردن by و ذکر کردن اون اسم در واقع به مخاطب اون رو بشناسونم. This dress was designed by Donella Yerses. ببینید این حالا verses اینجا در واقع مهم شده برای من، اون به وجود آورنده، اون فاعل کار. یعنی که this bowl was found by someone in Costa Rica. ببینید اینجا دیگه فاعل برای من مهم نیستش، به خاطر همین در واقع من اون رو اومدم خطی زدم. خب اگر موافق باشید چند تا از تمرینای کتاب رو هم با هم دیگه مرور میکنیم. grammar practice رو گفته change its sentence from the active to the passive voice, use a by phrase. ببینید کتاب از من چی خواسته. For example, Leonardo da Vinci painted the Mona Lisa in the 16th century. این جمله اکتیوه یا جمله در واقع معلوم. اما میخوام اینو تبدیلش کنم به جمله مجهول یا passive voice. ببین چی کار کرده. The Mona Lisa was painted by Leonardo da Vinci in the 16th century. من در واقع مفعول رو آوردم ابتدای جمله، to be رو دارم was و در واقع PP رو هم در واقع به عنوان فعلم اضافه کردم. به همین سادگی پس من تونستم یک جمله اکتیو رو به یک جمله پسیو در واقع تبدیل کنم. توی قسمت‌های بعد هم باز در واقع مثال دیگر هست که شما به راحتی میتونید اونها رو مشاهده کنید. خب اگر موافق باشید به قسمت دوم این گرامر سری بزنیم راجع به در واقع باز همون پسیو وایس، اما این بار حالت سوالی. Was this stone figure carved by hand؟ ببینید اومده حالت yes no question کرده. چی کار کرده؟ فقط کافیه من to be'م رو یا حالا هر چیزی که هست اینجا to be'ه در واقع آوردم اول جمله، مفعول رو بردم بعد، PP رو هم گذاشتم دنبالش. خیلی خیلی ساده. Yes it was, no it wasn't. Yeah. Were these wood bracelets made in Thailand? Yes they were. No they weren't. What is this made of? این ساخته شده از چیه؟ It's made of wood. Yeah. What is this camera bowl used for? Sorry. What is this ceramic bowl used for? It's used for preparing food. این استفادهش برای آماده کردن حالا غذا. به همین سادگی در واقع حالت سوالی رو به وجود آوردم. توی قسمت گرامر پرکتیس هم شما میتونید تمامی مثال‌های مربوط به در واقع حالت‌های سوالی رو ببینید، چون گفته complete the question in the interview, use a question word and the passive voice. ببینید دقیقاً کتاب من داره نشون میده که چطور با استفاده از passive voice تونسته جملات سوالی در واقع تولید کنه که هر کدوم از اونها میتونه جواب کوتاه یا بلندی داشته باشه. خب در اینجا ما به پایان در واقع بحثمون و توضیحات اون درباره گرامر درس 8 که درباره پسیو وایس بود رسیدیم. انشالله با گرامر درس 9 در خدمت شما خواهیم بود. تا اون لحظه خدایا رو نگهدارتون.